مادر که خواستار آزمایش بکارت دختر کوچیکش شد. احتمال می رود که زنی همسایه به دختر 12 ساله همجنس بازی کرده باشد. خراشیدی در بدن دختر وجود دارد و خیلی ترسیده بود. مادرش نیز ترسیده و خواستار آزمایش بکارت دخترش می شود. پس چرا دختر 12 ساله آزمایش بکارت بدهد؟ جزئیات را با ما همراه باشید. مریم مهتر، خبرنگار سلام وطندار، نوشته است مادر خواستار آزمایش بکارت دخترش بود. این داستان خیلی تکان دهنده است. دختر 12 ساله که هنوز طفل است و به دنیای طفلانه بسار میبرد، اما ناخود آگاه در دام هوس بازان میافتد و با سرنوشتش بازی میشود. روایت این گونه است. او می نویسد: وقتی وارد اتاق نسایی ولادی شدم و پس از کمی صحبت با دکتر معالجم منتظر تکمیل شدن معایناتم ماندم، خانومی با رنگ پریده و وضعیت آشفته وارد اتاق شد. آشفتگی را از لیز خوردن پایش روی سطح نچندان همواری اتاق معاینه و درستی می شد فهمید. دختر کم سن و سال همراهش بود و رنگش پریده به نظر می رسید. دخترک آرام روی چوکی نشست و بازوانش را چنان جمع گرفته انگار می‌خواست داخل قفس سینه‌اش جای دهد. سرش پایین بود و با گوشه چشم به طرف دکتر، زن همراهش و من نگاه می‌کرد. دکتر اسم زن را پرسید. او با لحن نگرانی گفت: دکتر صاحب، خودم مریض نیستم، دخترم مریض است. زن رو به دخترش کرد و با گفتن اسمش گفت 12 ساله است. دکتر پرسید مشکلش چیست؟ زن با صدای لرزان و اندک مکس از دکتر خواهش کرد دخترش را معاینه کند که آیا سالم است یا نه. همین که این چند کلمه را از دهن زن شنیدم، درمانگاه پیش چشمانم تیره و تار شد. برای لحظه خودم را جای دخترک 12 ساله تصور کردم. فهمیدم که منظور زن از سالم بودن و نبودن دختر چیست. او میخواست از کودک 12 سالش آزمایش بکارت بگیرد. خواستم اعتراض کنم اما جرأت نکردم. یادم آمد که از نظر قانونی آزمایش بکارت ممنوع است. در همین فکر بودم که دکتر به زن گفت که این کار قانونا ممنوع است. دکتر گفت که نمیتواند این آزمایش را انجام بدهد، اما مادر همچنان اصرار میکرد. میگفت زندگی دخترش تباه میشود و باید از باکیره بودن دخترش اطمینان یابد. دکتر دلیل این که چرا آزمایش شود را پرسید. زن که عرق سردی از روی شرمندگی بر پیشانیش نقش بسته بود گفت که دخترش چند ساعتی با زنی که همراهش همچشمی دارد گم شده است. وقتی دوباره خانه برگشته، هرچی از او پرسیدن پاسخی نداده است. زن می گفت که نشانه های خراشیدگی در بدن دخترش دیده می شدن و بعد از آن چند ساعتی ناپدید شدن ترسیده به نظر می رسید. روی چوکی درمانگاه خشکم زده بود تا اینکه دکتر رو به من کرد و گفت که معایناتم تکمیل شده و می توانم داروهایم را بگیرم. از اتاق بیرون شدم و از داروخانه دارو گرفتم. دوباره به اتاق دکتر برگشتم تا داروهایم را ببیند. وقتی وارد اتاق شدم، صدای دکتر، زن و آن کودک را از اتاق معاینه می شنیدم. در را پشت سرم بستم تا کسی وارد اتاق نشود و شاهد فاجعه ای که عقب در بسته اتاق معاینه خانه جریان دارد نباشد. بدنم کرخت شده بود و می لرزیدم. هر لحظه چهره دختر بچه معصوم پیش چشمم ظاهر می شد. آینده اش را تصور کردم. آینده سراسر عقده و افسردگی. دکتر پیهم از دختر می پرسید: بدنت سوزش دارد؟ احساسی درد می کند؟ آیا کسی به او دست زده؟ چرا بدنش کفته است؟ و سوالهای دیگری که دقیق یادم نیست و پاسخ دختر به تمام پرسش ها منفی بود. از اتاق بیرون شدن و دکتر به زن اطمینان داد که هیچ اتفاق رخ نداده است. اما زن همچنان اصرار داشت که اگر امکان دارد با روش های دیگری نیز دختر را معاینه کند. دکتر با حالت برآشفته گفت که از لحاظ قانونی ممنوع است و از لحاظ شرعی هم انجام این آزمایش گناه دارد. دکتر گفت که همین قدر هم که معاینه کرده فقط به خاطر اطمینان خاطر مادرش بوده است. پس از اندکی جر و بحث، دکتر از زن خواست بیشتر متوجه دخترش باشد و دیگر هرگز تنهایش نگذارد. زن و دختر از اتاق بیرون شدند و من ماندم و عالمی از افکار تو در تو. از دکتر پرسیدم که چرا تن به آزمایش دختر داد و چرا با مادرش مخالفت نکرد.
دکتر با ناامیدی گفت که از این دست قضایا زیاد اتفاق می افتد و گاهی مجبور می شود آزمایش کند، زیرا ممکن است دختر از سوی خانوادش اذیت شود. پس از دیدن این فاجعه به این باور رسیدم که در زیر پست این شهر هیچ قانونی مراعات نمی شود، هیچ مجرمی به سزای اعمالش نمی رسد و عدالت در مورد هیچ قربانی اجرا نمی شود. در این شهر مجرمان بیشتر جرم می کنند، قربانیان بیشتر قربانی می دهند و دختران کوچک قربانی به توجهی مادران و خانواده می شوند که توجهی فرزند برایشان بیشتر از آزمایش بکارت هزینه دارد.